در خونه نیمه باز بود. چند ضربه آروم به در زدم و بعد با آرامش در رو باز کردم و وارد شدم. خونه به شدت به هم ریخته بود، چیزی که من هیچ وقت توی این خونه شاهدش نبودم. از اصلم خبری نبود. چند قدم جلو رفتم. اصل که از اتاق خواب وارد راهروی منتهی به سالن شد، یه لحظه احساس کردم سقف روی سرم خراب شد. عصا زیر بغلش داشت. پا و دستش توی گچ بود. صورتش کبود بود و دور سرش باند پیچیده شده بود. وحشت زده و بی اختیار سمتش رفتم. خواستم دستشو بگیرم که مانع شد. پرسیدم: اصل، چه بلایی سرت اومده؟ دوستای مهربونم، به کانال داستان‌های عاشقانه با سحر خوش اومدید. اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستان‌های منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. آروم خندید و گفت: دخترم زیادی راز داره یا باباش زیادی ازش دوره که بهت نگفته. تازه یاد نگاه غمزده نازنین و سکوت این چند روز اخیرش افتادم. چقدر احمق بودم که فکر می‌کردم بچه‌م از جریان خواستگاری مادرش مطلع شده و واسه همین موضوع که ناراحته. تحمل تماشای کبودی صورتشو ندارم. سرمو پایین انداختم. چرا تنهایی تو این وضعیت؟ لنگ لنگون سمت آشپزخونه رفت و گفت: مامانم خبر نداره. مادر جون مریضه، رفته با عموینا چند روزی بهشون سر بزنه. نمیخواستم نگران شن. با کمی مکس پرسید: چاییم تازه دم نیست، بریزم؟ سمتش رفتم. خواستم کمکش کنم اما باز مانع شد. چقدر باهام غریبه شده بود. پرسیدم: تصادف کردی؟ سرشو به نشونه مثبت تکون داد و استکان چایو به سمتم گرفت. ازش گرفتم و روی کانتر گذاشتم و گفتم: چرا بهم نگفتی؟ توی این وضع چطور تنها کاراتو میکنی؟ کی میبرت دکتر؟ چند ثانیه تلخ بهم نگاه کرد و بعد گفت: من خیلی وقت مرد خودم شدم محمد. تلخی کلامش همه وجودمو زهر کرد. خندیدم. از همون خنده هایی که مهری ما کشف کرده بود ما مردا برای پنهون کردن اشکامون راهی لبامون میکنیم. اما توانشو نداشتم. خندم قطع شد و اشکام بی اختیار شروع به سر خوردن از گونم کرد. و با ناله گفتم: بیشتر از این خوردم نکن اصل. مهربون بود و این جزئی از ذات و وجودش بود. میدونستم طاقت اشکامو نداره. واسه همین دستمال برداشت و با بغض سمتم گرفت و پرسید: چرا اومدی محمد؟ غرورمو زیر پا گذاشتم و راستشو گفتم: ترسیدم. حالم بده. دارم میمیرم از وقتی جریان خواستگاری تو شنیدم. حالا این بار نوبت اون بود که اشک بریزه. اشک میریخت و میگفت: منم ترسیدم. منم حالم خیلی بد شد. منم مردم محمد وقتی خبر خواستگاری و عقد و عروسی مجلدت رو شنیدم. اما رو نیفتم بیام سر راهت اشکامو نشونت بدم. دستشو این بار محکم گرفتم. مقاومتش هم هیچ فایده‌ای نداشت. و گفتم: باید میومدی اصل. باید بهم میگفتی طاقتشو نداری. اما جوابش مهر سکوتی بر دهنم زد. مهم اینه که خود طاقتشو داشتی. طاقت داشتی یه زن دیگه اسمش توی شناسنامت و سرش روی بالشت باشه. سکوتم رو که دید دلش به رحم اومد و با آرامش گفت: این حق تو بود و من بهش احترام گذاشتم. اما خیالت راحت باشه. من از حق خودم گذاشتم. نه به خاطر تو. نه به خاطر اینکه سیروان کیس خوبی واسه ازدواج نیست. نه، من به خاطر دلم گذاشتم. بی اختیار رو با خشم گفتم: این مردی که بعد 10 سال هنوز بی خیال نشده. تفلون زرد. پسرموشو همیشه همینطور خطاب میکردم. از این موجود دورگه مطلعی متنفر بودم. به نظرم نچسترین آدم دنیا بود. اصلا در حالی که مشخص بود از این حرکات و حرفای من خندش گرفته گفت: محمد، به آدما نباید توهین کنی. اونم به خاطر ظاهرشون که اصلا دست خودشون نیست. دستشو بوسیدم و این بوسه به جونم نشست. چشمامو بستم و با همه وجودم گفتم: چشم اصل جان، چشم. دستشو کشید و کمی عقب رفت و در حال چیدن شیرینی توی ظرف گفت: نگفتی واسه چی اومدی؟ خم شدم و پالتو و کیفشو از روی کاناپه برداشتم. داخل اتاقش رفتم و آویزون کردم. با تعجب نگاه میکرد و دنبالم میومد. بعد مشغول مرتب کردن اتاق شدم. ملحفه تخت رو از دستم گرفت و گفت: چی کار میکنی محمد؟ ملحفه رو دوباره ازش گرفتم و مشغول تا زدن شدم و گفتم: اومدم بهت کمک کنم خونه رو مرتب کنی. این چه وضعیه؟ مامانت با اون وسواسش بیاد اینجا رو ببینه قلبش خدایی نکرده از کار میفته. با اخم و خنده گفت: از کی اهل کار شدی؟
مشغول مرتب کردن وسایلش روی میز توالتش شدم و گفتم از وقتی زنم ولم کرده رفته. و عطرش رو برداشتم و عمیق بو کشیدم و بعد چند پاف به لباسم زدم. با تعجب گفت عطر زنونه هم از همون وقت که زنت ولت کرده به خودت میزنی؟ نزدیک شدم. طوره روی پیشونیش رو کنار زدم و به خودم جرأت دادم و پیشونیش رو از روی باند دور سرش بوسیدم و گفتم میخوام لباسام بوی تو رو بده، شبا محکم خودم رو بغل کنم. عقب رفت و با اخم گفت قبلا اینقدر سر و زبون رو نداشتی یا؟ اون حرف میزد و من تماشاش میکردم. دوباره رفتم سراغ دفتر مهریماه مرتضوی که اینطور نوشته بود چند روزیه که مدام با خودم فکر میکنم که اسفندیار در شرایط عادی روحی خواسته بود جبران محبتش رو با ازدواج پس بدم یا اینکه این خواستش تنها تأثیر فشار و ناراحتی این مدت بوده. من هنوزم فکر میکردم ازدواج تنها دلیل واسه اثبات صداقت عشق نیست. من هنوزم همونقدر عاشق این مرد با ادبیات و فرهنگ عجیبش بودم. اما من از ازدواج میترسیدم. من دلم نمیخواست زیبایی این عشق و یه رنگی این دوست داشتن تحت فشار تفاوت‌ها پایمال بشه. روزای خوبی رو نمیگذرونم. با اینکه اوضاع فرامرز بهتر شده، اما انگار این بهتر شدن باعث شده مامان فراموش کنه این مدت تنها خواستش بهبود وضعیت روحی و جسمی اون بود. مدام بهونه میگیره، گریه میکنه، حسرت خونه از دست رفته رو میخوره. خونه جدید و وضعیت جدید رو باعث سرشکستگی اون میدونه. طاقت شیطنت‌های امیرعلی رو هم دیگه نداره. دیدم که چند بار دست روش بلند کرد و نفرینش میکرد. طعنه‌هاش به منم که تمومی نداره. امروز هنوز یه قاشق غذا نخورده بودم که اعتراضات شروع شد. وقتی وضع خونمون اینه ماشین زیر پامون انداختن چیه؟ منظور کنایش کاملا من بودم. بابا وقتی سکوتمو دید با حالت تشر گفت این بچه هر چی داشته گذاشته وسط. چشمت به اون ماشین نباشه. خودش کار کرده، سرمایه خودشه. فردا یکی از این در اومد تو، به لطف پسرت نمیتونیم 4 قلم اسباب اساسیه بهش به عنوان جهیزیه بدیم. حداقل بذارین ماشین بمونه واسش. مامان کلافه سفره رو ترک کرد و گفت کی تو این وضع زندگی ما میاد خواستگاری دخترمون؟ حماقت کردیم گذاشتیم لگد به وقت خودش بزنه، به اون کاپیتان همه چیز تموم جواب رد بده. دیگه صبرم تموم شد. با خشم بلند شدم و قبل از اینکه سمت اتاقم برم با عصبانیت گفتم اون آدم همه چی تموم که شما دارید در موردش صحبت میکنید وایسا جلوی مؤسسه به طلبکارای پسرت گفت بیفتم به جونم. بعد کتک خوردنمو تماشا کرد. اشکم بند نمی اومد. کلافه گوشه اتاقم نشستم. امیرعلی هم از سر و کولم بالا میرفت. از دست اسفندیار عصبانی بودم که مانع فروش ماشینم شد. از خودم عصبانی تر که اینقدر ضعیف در مقابلش ظاهر شده بودم و چشم گفته بودم. زیر لب با حرص گفتم بگو چه؟ اصلا مگه همون یه نمایشگاه ماشین توی این شهر خراب شده است؟ همینم شد. امروز زیر قیمت ماشینمو فروختم و از خریدار خواستم مبلغ رو به حساب مامان واریز کنه. وقتی خبردار شد تنها ناراحتیش این بود که مبادا بابا سرزنشش کنه. حوصله ادامه بحثو نداشتم. فقط گفتم مامان امروز برو محل خودمون یه سر به بنگا بزن ببین چند متری میشه همونجا رهن کرد با این پول. با ذوق گفت این محله و این خونه داغونن. یه ماه دیگه اگه اینجا بمونم دق میکنم. هر متراژی باشه پیدا میکنم برمیگردیم محله خودمون. توی دلم به دغدغه های مامان حسودی میشد. اون تو چه فکرایی بود، من بیچاره تو چه فکرایی بودم. این روزا هر چقدر بیشتر دنبال کار میگردم ناامیدتر میشم. شرایط کار، ساعت کاری و حقوقا به شدت مایوس کننده و توهین‌آمیزه. اما چاره‌ای ندارم. بیکاری و بی‌درآمد بودن در قاموس من نیست. امروز با یه شرکت ثبت اسناد برای امور حسابداری تقریبا به توافق رسیدیم. با اینکه رئیس شرکت در مورد ساعت کار و مقدار حقوق بی‌انصاف برخورد کرد، اما این مورد حداقل از نظر سلامت محیط از بقیه شرکت‌های خصوصی بهتر بود. فرمایی که برای سازمان‌های دولتی و مؤسسه‌ها هم پر کرده بودم، فعلا بی جواب مونده بودن. فقط یکی از شروط رئیس شرکت برام سخت و تقریبا غیر ممکن بود. این که خواسته بود از کارفرمای قبلیم نامه رضایت شغلی ببرم. به نظرم مسخره‌ترین شرط بود. از کامران دلفانی باید نامه می‌گرفتم. مردن و تا ابد بیکار موندن و ترجیح میدادم. تو راه برگشتن از شرکت ثبت اسناد توی صف طویل تاکسی مدام تو فکر بودم که یه مرتبه راه چاره‌ای در ذهنم جرقه زد. صفو عوض کردم و تو صف تاکسی جردن وایسادم. باید مجید جردن رو میدیدم. اگه لطف میکرد و به عنوان صاحب یه شرکت صادرات و واردات به اون بزرگی یه نامه رضایت شغلی به من میداد، قطعا رئیس شرکت استخدامم میکرد. چند بار پشیمون شدم. به این فکر میکردم که اسفندیار قطعا از این کارم ناراحت میشه.
اما اینکه تمام این 5 روز بعد از دیدار دوبارمون رو به من زنگ نزده بود هرسیم میکرد. مدام فکر میکنم چرا باید برای هر کاری نگران رضایت اون باشم؟ مگه من با اون چه نسبتی دارم؟ اما خوب میدونم همه ی لجبازیام واسه اینه که دلخورم که 5 روزه دوباره هستم بیخبریم. استقبال مجید جردن مثل همیشه سرشار از احترام و محبت بود. با نگرانی دلسوزی از اوضاع و احوال خونه و فرامرز پرسید. با دقت به حرفام گوش داد. مثل قبل دقیق و عمیق نگام نمی‌کرد. نگاهش بیش از حد دوستانه و قابل اعتماد شده بود. اونقدر که وقتی پرسید چی شد اون روز؟ جناب اسفندیار خان رو تونستی سورپرایز کنی؟ دلم می‌خواست بغضم رو رها کنم و شروع کنم به گریه کردن و بهش بگم ببین چقدر بغض روی بغض خورد دادم که حالا اینطور مجبورم به گریه کردن. اما چیزی نگفتم. سرمو پایین انداختم و اشک سمجی رو که قصد داشت از گوشه چشمم بچکه سری پاک کردم. با نگرانی همونطور که مقابلم نشسته بود کمی سمتم متمایل شد و گفت شماها چتونه واقعا؟ چرا اینقدر خودتون رو اذیت میکنید وقتی همو دوست دارید؟ چرا همه تلاشش رو واسه به دست آوردن شگفت انگیزترین دختر دنیا نمیکنه؟ خندم گرفت و با همون اشک و لبخند به هم آمیخته گفتم تلاششو کرد. بدهی داداشمو داده که به جاش پیشنهاد ازدواجش رو قبول کنه. یه مرتبه با حالتی عجیب که مشخص بود به هم ریخت از عقب رفت. انگار بیش از حد ناراحت شد. از جاش بلند شد. چند قدم کوتاه دور اتاق زد و گفت مگه دوستش نداری؟ خب اون سعیشو کرد، تو هم سعیتو بکن. در مونده گفتم میترسم. از شکست و سختی زندگی و تفاوتامون نمیترسم. از این میترسم که عشقم خراب شه. قشنگیش از بین بره. این عشق خیلی واسم مقدسه. درکم میکنی؟ من هیچی ازش نمیدونم. هرچی هم میدونم وحشتناکه. این بار با مهربونی کنارم نشست و گفت باهاش حرف بزن. بپرس، جواب بگیر. بخوا عوض شه. بخوا بذاره کنار هرچی رو دوست نداری. با تعجب گفتم این بدترین اتفاق ممکنه. این که بخوای طرف مقابل تو شبیه خودت کنی اسمش عشق نیست. مهریمان خانم، اگه طرف مقابل مشکل داشته باشه این که بخوای عوضش کنی، درستش کنی اصلا بد نیست. کی بهتر از عشق آدم؟ ای کاش یکی بود عاشقم بود، دست منو میگرفت از این لجن میکشید بیرون. من تا لحظه زنده بودنم سپاسگزارش بودم. حالا این موهبت قسمت اسفندیار شده. چرا ازش دریغ میکنی؟ حرفاش منو به فکر فرو برده بود. اما دیگه دوست نداشتم این بحثو ادامه بدم. واسه همین ترجیح دادم بحثو عوض کنم. و قضیه نامه رو مطرح کردم. با احترام گفت حتما این کارو واسط انجام میدم. اما اجازه دارم قبلش یه پیشنهاد بدم. کمی جا خوردم. از حالت صورتم اینو متوجه شد و با خنده گفت من به ناموس اسفندیار خان که قطعا پیشنهاد ازدواج نمیدم. نترس دختر خوب. راستش دلم میخواد قبول کنی به عنوان حسابدار توی بخش حسابداری همینجا مشغول شی. سری و دستپاچه گفتم خیلی از پیشنهادتون و لطفی که همیشه بهم دارید ممنونم. اما دوست دارم صادق باشم. قطعاً کار و شرایط کار اینجا واسم بهتره. اما راستش من نمیتونم و نمیخوام تو این حرفه مشغول باشم. با تعجب گفت کدوم حرفه؟ سرمو پایین انداختم و با شرم گفتم نزول. چند لحظه ای مکث کرد و بعد با خنده گفت تو فکر کردی شغل من اینه؟ این برج و تشکیلات فقط فعالیتش اینه؟ گفتم نه میدونم عنوان این شرکت صادرات و وارداته، اما خب بالاخره. حرفمو قطع کرد و با یه لحن قاطع گفت اگه تو بخوای تمومش میکنم. به بدهکارام میگم بدون بهره اقساطشونو بدن و از این به بعدم فعالیتی توی این زمینه نخواهم داشت. بوسده فقط و فقط نگاش کردم. گاهی حس میکنم مهریماه مرتضوی با نقشه قبلی دقیق و مو به مو خط به خط این دفتر رو نوشته و این داستانو طوری رقم زده که فقط خواننده رو بیشتر و بیشتر گمراه کنه و از بازی دادنش لذت ببره. مجید جردن، مستر نزول، عجیب ترین کاراکتر این ماجرا. واسه باور نکردنش دلایل زیادی توی این دفتر هست و همینطور برای دوست نداشتنش هیچ دلیلی. این مرد یا زیادی مکاره یا بیش از حد عاشق. مسیر چند دقیقه‌ای تا محل سکونت مجید جردن و فقط به این فکر میکنم که توی اولین بازجویی با چنین آدمی چطور باید برخورد کنم. اما الان بیش از 1 ساعت گذشته و من هنوز به ماشینم تکیه دادم. گیج و گنگ فقط به همه اطراف چشم دوختم. باورم نمیشه. این بدترین روده است تو تمام سالای حرفه‌ای کارم بود. درمونده بودم و یه چرای گنده در حال جویدن مغزم بود. چرا دیر رسیده بودم؟ چرا این اتفاق افتاده بود؟ اصلاً چرا باید مجید جردن خودکشی میکرد؟ سرمو میون دستام فشردم. هیچ کاری از دستم ساخته نیست.
و باید قبول کنم که بازم باید به اون دفتر پناه ببرم. دفتر مهریما، تنها گره‌گشای این پرونده. هنوز پیشنهاد مجید جردن رو نپذیرفتم. تا این حد انعطاف داشتنش در مقابلم رو نمیتونم باور کنم و واسم آزاردهنده است. اونقدر خوبه که از خودم بدم میاد. یادم میاد به امیرعلی قول دادم که امروز اون رو به باغ کتاب ببرم. چند هفته ای میشد که دوست داشت مثل همکلاسیای مهد کودکش اونجا بره، بازی کنه و کتاب بخره. بدون وسیله باید تا خونه میرفتم و بعدم با هم تقریبا اون سر شهر میرفتیم. خسته بودم، اما واقعیت این بود که من این روزا هر جا و هر موقعیتی رو به خونه بودن ترجیح میدادم. تمام طول مسیر توی مترو خوابیدم. امیرعلی هم خسته شده بود و آروم کنارم نشسته بود. میدونستم وقتی برسیم قرار شیطنت‌ها و لجبازی‌ها شروع شه. همینم شد. مدام بهونه میگرفت و اصرار میکرد از هر کتاب و اسباب بازی یکی واسش بخرم. جواب نه هم که میشنید گریه میکرد. داد و هوا را مینداخت. روی زمین میشست و لجبازی میکرد. آخرم به جایی رسید که کف زمین خوابید و دهنشو تا جای ممکن باز کرد و با صدای بلند شیون و گریه و فحش رو شروع کرد. رفتارش از وقتی مهسا رفته بود و مامان تحت فشارش گذاشته بود خیلی بدتر و ناهنجارتر شده بود. از نگاه مردم شرمنده بودم و با خودم فکر میکردم این بچه کی این کلمات رکیک رو یاد گرفته. خسته بودم، خیلی خسته. پاهم ضعف میرفت. یادم اومد از صبح هیچ چیزی نخوردم. به سختی امیرعلی رو از اونجا بیرون کشیدم. یه لحظه هم ساکت نمیشست. دستمو جلوی دهنش گرفتم و بغلش کردم و توی محوطه باز رهاش کردم. با داد و بیداد شروع کرد به فرار کردن. دنبالش دویدم. دستشو گرفتم و التماسش کردم ساکت باشه. دیگه گوشام از داداش پر شده بود. دستشو محکم گرفتم و گفتم هر چقدر دلت میخواد داد بزن خاله. اما یه مرتبه چنان دستمو گاز گرفت که احساس کردم یه تیکه از گوشت دستم جدا شده. بی اختیار کف زمین نشستم و گریه کردم. امیرعلی که این وضعیت رو دید ترسید و ساکت شد. عجز و خستگی منو از پا در آورده بود. انگار این خستگی و عجز و ناتوانیم رو حس کرده باشه. چه خوش موقع اسمش روی صفحه گوشیم درخشید. چقدر این عاشق دلخسته نیازمند اسفندیارش بود. گوشی رو برداشتم. مجال ندادم. گریه کردم. داد زدم. اعتراض کردم. با گریه گفتم واسه چی بعد از 5 روز زنگ زدی؟ اصلا حق نداری دیگه به من زنگ بزنی. ترسید و صداش سرشار از نگرانی شد. تمنا می‌کرد و میگفت بگو کجایی ما خانومم. و از دقیقه‌ای که بهش گفتم کجام نیم ساعت طول کشید تا بهم برسه. بازوهاش باندپیچی شده بود و وضعیت جسمی خوبی نداشت. اونم خوب نبود. اونم اوضاعش وخیم‌تر از من بود. با همون دست زخمی از زمین بلندم کرد و مرهم زخمام شد. حالا امیرعلی رو صندلی عقب ماشینش در حالی که اسباب بازیش رو بغل کرده بود در خواب فرو رفته بود و خودش از پشت فرمون سمتم متمایل شده بود و با غم نگام میکرد. پرسیدم نمیخوای راه بیفتی؟ با سر جواب منفی داد. بعد دست مویی که روی صورتم افتاده بود و پشت گوشم جا داد و با درموندگی پرسید ما خانومم داخل چرا با ما اینقدر بدی؟ با خشم گفتم من بدم؟ من چی کارت کردم؟ هان اصلا کجا بودی که باهات بد باشم یا خوب؟ دستش رو روی باندپیچی دست دیگش گذاشت و گفت خوش موقع نکشیده بودم کنار تیزی صاف رفته بود تو قلبم. این لامصب 30 تا بخیه نوش کرده. با بهت و وحشت گفتم داری چی کار میکنی اسفندیار؟ این چه وضعیه؟ کی میخواست بزنتت؟ اصلا چرا باید بزنتت؟ دستمو گرفت و گفت بیناش فکر نکن ما خانومم. من اسرائیلو جواب کردم محض شما. گفتم حالا کار داریم تو دنیا. تازه قراره زن بستونیم. دست و پامو حسابی گم کردم. انگار متوجه حالم شده باشه. چند لحظه سکوت کرد. خیال کردم بحثو تموم کرده. اما وقتی گفت رسم و رسوم شما رو ما بلد نیستیم. خودت یادمون میدی؟ باید چه کنم واسه خواستگاری شازده خانومم؟ میفهمم که این داستان تازه شروع شده. مجال صحبت نمیده. مدام از برنامه‌هاش واسه آینده مشترکش با من میگه. برنامه‌هایی که هیچ نشونه‌ای از تغییر شغل و شرایط زندگیش توی اون نیست. کلافه شدم و گفتم من تا ندونم تو دقیقاً چه کاره‌ای حتی به پیشنهادت فکرم نمی‌کنم. من تا مطمئن نشم این تیزی زدن و خوردنات قراره تموم بشه یا نه نمیتونم خودمو کنار تصور کنم. نفساش تند و عصبی شده بود اما سعی می‌کرد آرامش کلامش رو حفظ کنه و گفت زنم نشی این بار میمیرم. هر چی تو بخوای همون میشم. فقط نرو. بمون. مال من شو. تو چشم و کلماتش به وضوح مشخص بود که قاطعانه تصمیمش رو واسه ازدواج گرفته. حال فرامرز کاملا خوب شده. اصلا انگار اتفاقی نیفتاده.
فکر همه چیز هست به جز بدهیش به مجید جردن و این عذاب آورترین دغدغه این روزامه. مامان به کل قضیه رهن کردن خونه توی محله قبلیمون رو فراموش کرده و به همینجا موندن رضایت داده و این برام خیلی عجیبه. سوالی نمیپرسم که مبادا فکر کنه نگران پولیم که به اون دادم. توی یکی از شرکت‌های زیر مجموعه برج آبی مشغول به کار شدم. نتونستم پیشنهاد مجید جردن رو بپذیرم و همونجا مشغول به کار شم. اما با اصرار زیادش حسابدار یکی از شرکت‌های زیر مجموعه شدم که در زمینه صادرات مواد غذایی فعالیت داشت. تا ساعت 7 هر روز توی شرکت میموندم. مامان اصرار داشت اون شب کارمو زودتر تعطیل کنم. واسه اولین بار مهسا و شوهرش رو دعوت کرده بود و اصرار داشت که برای عرض احترام زودتر به خونه برم. میدونستم تو سرش چی میگذره. مدتی بود که فرامرز مدام به حضور امیرعلی توی خونه اعتراض داشت و مامان قصد داشت با برقراری ارتباط صمیمانه با شوهر مهسا شرایط زندگی امیرعلی بانو رو مهیا کنه و چقدر دلم میسوخت واسه این طفل معصوم که مثل تو بین بقیه پاسکاری میشد و چقدر عاجز بودم که نمیتونم کاری واسش کنم. ای کاش توانشو داشتم تا دستشو بگیرم و برای همیشه اونو از دست آدما نجات بدم. اسفندیار وقتی فهمید ماشینمو فروختم به شدت عصبی شد. اما از اون روز هر طور که شده بود بعد از کار خودش دنبالم میومد. چقدر تو دلم دعا میکردم هرگز نفهمه اون شرکت زیر مجموعه برج آبی جردنه. اخلاقش با قبل تا حد قابل توجهی تغییر کرده بود. کم حوصله و حساس شده بود و مدام نگران بود. روزی 100 بار التماس میکرد که بگم دوستش دارم و هر بار با نگرانی قسمم میداد که تنهاش نذارم. خودشو مدام سرزنشو تحقیر میکرد و اینکه به خودش و شأنش توهین میکرد و مدام میگفت در حد من نیست. عذابم میداد. احساس میکردم باید قوی باشم و یک به یکی این همه جراحات قلبش رو احتیام ببخشم. آخه مقصر همه این احساس بدش خودم بودم. اون روزم دنبالم اومد. صورتش از همیشه خسته تر بود و مشخص بود از صبح درگیر کار بوده. تلفنش مدام زنگ می‌خورد و در مورد معامله و چک و بار و اعداد ارقام صحبت می‌کرد. با آرامش گفتم امشب با مترو میرفتم. خیلی خسته‌ای عزیزم. یه مرتبه با نگرانی بیش از حد نگام کرد و گفت بو میدم. با بهت و تعجب گفتم چی میگی؟ دستی روی صورتش کشید و با درموندگی گفت از صبح که اینکو سگ پاسوختم. کارمونم نداد برم حمام. بعد بیام خدمت شما. دیگه به با کلاسی خودت ببخشیم به در نخوره بد برو. از خودم که باعث این تفکر شدم هر بار بیشتر بدم میاد. دستشو با تو دستم گرفتم و گفتم قشنگتر و بهتر از بوی تو توی این دنیا واسه من وجود نداره. اش توی چشماش دوید اما سری رو برگردون. مثل هر روز برام درد و دل کرد. این روزا بیشتر از کارش میگفت. حالا میدونستم دست تو هر کاری داره و هر بار یه جا سرمایه گذاری میکنه. شغلش مشکلی نداشت اما اینکه مدام درگیر لاتبازی و مشاجره با گروه‌های مختلف بود عذابم میداد. اینکه اینقدر دشمن داشت عذابم میداد. از رفیق بازیاش و جمعایی که برام تعریف میکرد اصلا خوشم نمیومد. از مشکلات خونه و وضعیت روحی منیره بعد از طلاق میگفت. نگران دختر خونده هاش بود. نگران آزاد که دوست نداشت مثل خودش باسوز خانواده بشه. اینکه اصرار داشت اونو برای ادامه تحصیل به خارج از کشور بفرسته تا پیشرفت کنه. اما آزاد حاضر به جدایی نبود و همه اینا ناراحتش میکرد. نگران عزت بود که عرضه کار نداره و هر کاری رو که شروع میکنه با بیخردی شکست کامل میخوره. مثل هر شب قبل از خداحافظی هر دو دستم و بوسید و سفارش کرد شب قبل از خواب حتما بهش زنگ بزنم. چشمی گفتم و با لبخند پیاده شدم. یه مرتبه شتاب زده صدام زد. ما خانومم وایسا. نگران برگشتم و سرمو از شیشه داخل کردم و گفتم چی شده عزیزم؟ برگشت و از صندلی عقب یه کیسه پلاستیکی بزرگ سمتم گرفت. با تعجب گفتم این چیه؟ یهو صورتش مثل یه پدر پر از مهر و عشق شد و گفت پسته و بادام نمکی 2 آتیشه مخصوص تاج سرمون. با لبخند کیسه رو گرفتم و گفتم اسفندیار جان، هنوز یه هفته نگذشته از اون روزی که چند کیلو واسم خریدی. با کدوم معادلت من میتونم اینقدر پسته و بادام و فندق بخورم؟ بخور جون بگیری تاج سرم. حرف ما رو گوش نمیدی که اینقدر سر کار نمونی. حداقل تغذیه‌ات خوب باشه. با خنده گفتم تغذیه. خندید و با اون نگاه جذابش رو بهم گفت همون که شما میگی. و من دلم قنج میرفت واسه این حجم از مهربونیش. مامان اون شب بیش از حد واسه مهموناش تدارک دیده بود و حق با بابا بود که در تجملات بیش از حد افراط کرده. شوهر مهسا جوون ساده شهرستانی کم حرفی بود
اما مشخص بود مهسا حسابی ازش حساب میبره و بدون خواست و میل اون حرکتی نمیکرد. رفتارای مهسا با امیرعلی حالمو بد میکرد. انگار بچه‌اش یه غریبه بود که دچار بیماری واگیر شده بود. هرچقدر امیرعلی خودشو بیشتر به مادرش میچسبوند و ذوق زده بود، مهسا با اکراه فاصله میگرفت و تمام توجهش به شوهرش بود. نگران مقدار غذای شوهرش بود و مثل یه مادر از اون مراقبت میکرد. اینکه مهسا بیشتر برای شوهرش مادر بود تا فرزندش واقعا نفرت انگیز و تأسف برانگیز بود. مدام سعی میکردم خودمو کنترل کنم و در مقابل رفتاراش برخورد تندی نشون ندم. نگاه‌های سرشار از نفرت شوهرش به امیرعلی حالمو بد کرده بود. اما وقتی امیرعلی با شوق سمت مهسا دوید تا نقاشی جدیدشو نشون بده، شوهرش یه مرتبه دستشو به صورت گارد مقابل مهسا گرفت و همین باعث شد امیرعلی با شدت به زمین بیفته و شروع به گریه کنه. بچه بیشتر از درد وحشت کرده بود و دلش شکسته بود. واسه همین اینجور گریه میکرد. نتونستم خودمو کنترل کنم و رفتم سمتش. امیرعلی رو بغل کردم و با خشم رو به شوهر مهسا گفتم: آقا سجاد، این چه برخورد زشتیه با بچه 5 ساله؟ و همین موجود کم حرف یه مرتبه چند متر زبون در آورد و با خشم گفت: این بچه مریضه، ادب نداره، 100 بار خودشو انداخت رو مهسا خانم. بلای سر بچه من بیاد، این بی تربیت میخواد جواب بده. پدر و مادرم رو که سکوت کرده بودن و هیچ اعتراضی نداشتن با نگاهم سرزنش کردم. فرامرزم که فقط یه گوشه نشسته بود و نیشخند میزد. دست امیرعلی رو گرفتم و سمت اتاق بردم و شنیدم که مامان با ذوق میگفت: وای مهسا، نگفته بودی مادر حامله ای؟ مبارکه. دیگه صبرم سر اومد. برگشتم و با صدای بلند همه جمع و مخاطب قرار دادم و گفتم: خدا جواب 1 به 1 رو برای ظلم به بچه‌ای که با میل خودش به این دنیا نیومده رو بده. مسبب تموم درد و اشک و مریضی امیرعلی شماهایی. شوهر مهسا با بی‌تربیتی تمام دست اونو گرفت و غرولند کنن رفتن. مامان دوباره تمام دق و دلیش رو سر من خالی کرد و منو مسبب همه بدبختیاش دونست. گریه کنان به سینش میکوبید و میگفت: مون خونه ترشید. با این اخلاق گند و زبون تندش شد بلای جونمون. خاک تو سرت کنن که الان باید تو قصر اون خلبان زندگی کنی، نه اینجوری سربار ما باشی. بابا سر مامان داد میکشید تا ساکت بشه، اما وقتی اشکی توی چشمامو دید سراغم نیومد تا دلداریم بده و بگه با حرفای مامان موافق نیست. امشب میفهمم که پول ماشینمم یه راست به حساب پسر عزیزش واریز کرده. اونم با این خیال خوش که قراره فرامرزش بیزینس جدید راه بندازه و اونو به اوج ثروت برسونه. از صمیم قلبم واسه خودم متاسفم که چرا باید همچین خانواده‌ای داشته باشم. حقیقم بند نمیومد. تنهایی و بیکسی تبدیل به یه غول سیاه زشت شده بود که روی گردنم افتاده بود و دستشو دور گردنم پیچیده بود. و تنها کسی که میتونست توی این شرایط حال منو بهتر کنه اسفندیارم بود. شماره‌شو گرفتم. به محض اینکه تلفنو برداشت گفت: جانم ما خانومم، بگو قربونت بشم. همونطور که اشک از چشمام میچکید لبخندی زدم و گفتم: اسفندیار، رسم خواستگاری ما رو میخواستی بدونی؟ معلوم بود دست باچه شده و سری گفت: اگه لایق باشیم. به امیرعلی که گوشه اتاق کس کرده بود و اشک‌ها به بینیش توی هم ادغام شده بود چشم دوختم. لبام میلرزید. آروم گفتم: همه رسما به جهنم. من فقط یه رسم برای خودم دارم. قبول میکنی اسفندیار؟ شما جون به تاج سرم. من به خدا حاضرم 1000 بار بمیرم تا ثابت کنم که بفهمی خاطرتو چقدر نافرم میخوام. گفتم: من هیچی نمیخوام اسفندیار جان. فقط بهم بگو منو با بچه خواهرم قبول میکنی؟ من میخوام امیرعلی با ما زندگی کنه. و صدامو پایین تر آوردم و جوری که امیرعلی متوجه نشه گفتم: بچه یتیمی که مادرش نمیخوادش رو قبول میکنی؟ این چه فرمایشیه؟ جاش رو جفت تخم چشام. شما زن ما هم نشی، ما حاضریم پدری کنیم واسه اون طفل معصوم. اشکام تون تون میچکید و گفتم: من همیشه از همون روز اول میخواستمت اسفندیار. فقط ترسیدم که با ازدواج عشق تو از دست بدم. ترسیدم. من خیلی تنهام اسفندیار. تو همه دنیا تو فقط دوستم داشتی و به فکرم بودی. تو واسم خیلی ارزشمندی. ای من قربون شما بشم ما خانومم. نکنم چی؟ دل ما نازکه، طاقت اشک شما رو نداره. حالا ام کن چی کار کنم؟ گفتم: هیچی. همین فردا یه انگشتر کوچیک واسم بخر بیا خونمون خواستگاری. همین. باید میرفتم دنبال عسل. قرار بود از دست و پاش دوباره عکس بگیرن. واسه همین دفتر رو بستم و رفتم دنبالش.
صف طولانی عکس برداری و بی‌توجهی رفتار غیر معقول منشی کلافم کرده بود. اصلا ما با آرامش نشسته بود و کتابی که همراش بود و میخوند. همونطور که کنارش نشسته بودم خم شدم و چشماشو از زیر کتاب تماشا کردم. با دیدنم لبخندی زد و گفت تو که طاقت انتظار و صف و جای شلوغو نداری، چرا اصرار داری همراهم بیای؟ دست به سینه نشستم و اخم کردم و گفتم چون دلم میخواست پیشت باشم. نمیدونستم قراره همه حواس و چشماتو بدی به اون کتابت. کتابش رو با خنده بست. کمی سمتم متمایل شد و گفت ولی وقتی زنگ زدی و اصرار کردی بیای، دلیلت این بود که اینطوری راحت بعدش میریم جلسه اولیا مربیان نازنین. با جدیت و عقل انگشتم و سمتش گرفتم و گفتم آی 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 اصل خانم، اگه فکر کردی من از فرزندم استفاده ابزاری کردم واسه کنارت بودن، باید بگم که با مکس کردم و با خنده ادامه دادم دقیقاً درست فکر کردی. اونقدر دوتایی با هم بلند میخندیم که توجه همه حضار به ما جلب میشه. اصل مثل همیشه آروم و منطقی و با احساس و مهربونه، اما هنوز یه چیز مثل همیشه و گذشته نیست. فاصلش با من، این که دستاشو به من نمیده، این که برای کاری از من کمک نمیخواد، این که حتی دیگه چشمامو مثل گذشته ها با شور و هیجان نگاه نمیکنه، اما حرفام، نگرانیام، دغدغه کاریم رو یک به یک با صبر و دلسوزی گوش میده. از جزء به جزء پرونده اسفندیار صفاری و دفتر خاطرات همسرش براش میگم. اونم اندازه من برای دونستن آخرین پرونده کنجکاو و نگرانه. واسه همین پرسید چرا همچین آدمی باید برادر زنشو با اون همه ضربه چاقو اونم از پشت بکشه؟ سرمو با استیصال تکون دادم و گفتم 1 ماه کامله که تحت بازجوییه و فقط یه جمله رو تکرار کرده. من زدم. اصل چند ثانیه فکر کرد و یه مرتبه گفت زنش محمد، زنش باهاش روبرو شده. من قسم میخورم به اون نمیتونه جز واقعیت بگه. مثل همیشه کبریتی در دل تاریکی روشن کرده بود و انگار یه مرتبه تمام دیوارای سیاه روشن شده بود و من نوشته های راهنمای این پرونده رو روی دیوارها میخوندم. اما یه مرتبه کبریت خاموش شد. کلافه بلند شدم و گفتم زن سابقشو خواهر مقتول هستن. مهریماه مرتضوی حالا نسبتش با اسفندیار صفاری فقط همیناست. زن سابقشو خواهر مقتول. در ثانی اجازه ملاقات فقط به فامیل درجه اول داده میشه. یهو اصل گفت بچه‌شون محمد، اونا هر چقدر از هم جدا شده باشن خونشون توی شیشه که شیشه عمر جفتشونه یکی شده. مگه میشه حاصل اون همه عشق و نادیده گرفت؟ یه درخواست ملاقات واسه بچهش کافیه، اون وقت مادر بچه مجبور بچه رو بیاره دیگه. روی پیشونیم دستی کشیدم و گفتم سکوت کرده. آدم زده عمدی که بفرستنش انفرادی. درخواست ملاقات هیچ کسی هم قبول نکرده، حتی وکیلش. این آدم تشنه خفه شدن و اون تناب دور گردنشه. چراشم نمیدونم، اما هر جور شده باید بفهمم که چرا اینجوری تن به تناب دار میده. و دوباره طبق معمول مجبورم پناه ببرم به دفتر خاطرات. وقتی پشت شیشه طلا فروشی بزرگ بازار قدیم تهران به اون انگشتر زرد درشت نگین قرمز اشاره کرد، اینقدر دلم برای صفا و سادگیش رفت که بی اختیار دستم و دور بازوهاش حلقه کردم و سرمو روی بازوش فشردم و با لبخند گفتم آخه من قربون اون سلیقت شم. لب گزید و با اخم و خجالت گفت نکن همچی ما خانومم، زشته، چشم و شال خلق الله در میاد. خندم بیشتر شد و گفتم چیه اسفندیار خان، خجالت میکشی؟ نکنه به قول خودت ما با صبحانی کرس و شأنتونی. دستمو گرفت، سمت داخل مغازه کشوند و گفت حرف زدن ما رو دست میندازی؟ آره. حالا که بردم با 142 تا علنگوی زرد و انگشترای رنگی منگی کیلویی خریدم، میفهمی یعنی چی؟ خنده کنون دنبالش را افتادم و گفتم وا، کدوم زنی از طلا بدش میاد؟ خیلی عالی. آروم پهلو نیشگون گرفت و گفت فیلممون نکن خانومم، طلا که طلا به چشمش نمیاد. انگشترمو با سلیقه خودم انتخاب کردم. به اصرارش یه پلاک ماه هلال که چشمشو گرفته بود را هم خریدیم. وقتی از فروشنده خواست روی هلال ما هم اسم خودش یعنی اسفندیار رو حک کنه، دوباره چشماش همون کودک معصوم نگران شده بود و هیچ کسی از دل من خبر نداشت که من این پلاکو چقدر عاشقانه دوست دارم. برای خودشم یه انگشتر عقیق سرخ خیلی بزرگ نقره خرید و جای حلقه توی انگشتش انداخت. اعتراض کردم و گفتم اسفندیار، این اصلا شبیه حلقه نیستا. انگشتر رو در آورد و رو به فروشنده
که از آشناهاش بود گفت: بینم سید هاشم، راه داره اینو شکل حلقه کنی؟ سید هاشم با تعجب نگاش کرد و گفت: آقا شما جون بخوا، اما والا من این یکی رو دیگه بلد نیستم. اخ میکرد و با خنده گفت: دبیه یادت بدم، میری یه سنگتراش آدم حسابی یه ماه خوشگل روی این بنویسه و بتراشه، حواستم باشه طرف چشمات باشه. خندم و به زور فرو خوردم، اما متوجه شد و با اخم نگام کرد و بعد رو به سید هاشم گفت: اصلانی میگی روی عقیق سرخ وسطش چشم بسته بنویسه ما؟ بعدم در گوشم گفت: این میشه نشونه قلب سرخ ما که فقط اسم شما روشه. خوبه ما خانومم. چشمم روی هم فشردم و دلم میخواست اون لحظه محکم بغلش کنم و بوسه بارونش کنم. نهار رو به قول خودش کف بازار توی قدیمی ترین رستوران بازار خوردیم. لقمه های منم شبیه اون مشتی و چرب شده بود. با خنده مشتی روی پیاز کوبید و گفت: پیاز قلمبه میذاری وسط لقمه؟ از این جملهش از شدت خنده ضعف رفته بودم. دوغو که سر کشید وقتی سیبیلاش سفید شد، با خنده دستمالو برداشتم و اون رو پاک کردم. با نگرانی گفت: بینم ما خانومم، ما با این سیبیلا ماچ پاچتون کنیم چندشت که نمیشه. خجالت زده سمت دیگه ای رو نگاه کردم و گفتم: کبابش خوشمزه بود، ممنونم. نزدیکم شد، دستش روی پام گذاشت و آروم در گوشم گفت: ماهشو نخوردی؟ روی دستش زدم و گفتم: یه کار نکن همینجا ساتوریت کنم. شیرین خندید و گفت: یه روز همتو میخورم میری تو شکمم، خیالم راحت میشه، جات امن و امان اون تو. کنارش بودن امنیت محض بود و لحظه به لحظه عشق و تجربه کردن. نمیترسیدم دیگه، از هیچ چیزی در کنار اون نمیترسیدم. ساعت 11 صبح، سر کارم پشت میزم نشستم و سبد گل کوچیک و فوق‌العاده شیک مجید جردن روی میزمه. صبح که بهش خبر دادم به پیشنهاد ازدواج اسفندیار جواب مثبت دادم، کمی مکث کرده بود، اما با احترام برام آرزوی خوشبختی کرده بود و دوباره کلی دلگرمی برای زندگی به من بخشیده بود. به اینکه باید به عشق امیدوار باشم. عشق ناجی همه مشکلاته. ظهرم نشده این سبد گلو همراه یه دستبند ظریف بریلیان مارکدار برای تبریک فرستاده بود. یه کارت کوچیکم داخل سبد بود که روش نوشته بود: همه بلدن با کاغذ قایق بسازن، اما همه مثل من جیگرشو ندارن با همون قایق کاغذی دل به دریا بزنن. بعد از خوندن کارت خیلی ترسیدم و وحشت زده اونو سر جاش گذاشتم. جعبه دستبند رو هم بستم و از جلوی چشمم دور کردم. این دو خط چرا تا این حد منو دگرگون کرده بود؟ اونقدر که جرئت نمی‌کردم جواب تلفنم رو وقتی اسفندیار پشت خط بود بدم. یه ساعت فقط پشت میز نشستم و سرمو میون دستام گرفتم و فقط به سبد گل چش دوختم. 2 روز تمومه که مامان دیگه در پوست خودش نمیگنجه. به خونه میرسه، به خودش میرسه. با همه مهربون شده. هر بارم یه سوال یا یه تصمیم تازه داره. مهریما، پسر چند سالشه؟ چی کار است؟ کجا آشنا شدین؟ کجایین؟ بچه چندمه؟ خوشبر و رو هست؟ خونه داره؟ با کی میاد؟ مادرش؟ خواهرش؟ میگم خوب نبود محسا و شوهرشم راضی میکردیم بیان. وای کاش میشد مراسم و خونه عموت بگیریم. والا از سر و شکل این خونه خجالت میکشم. هیچ کدوم از سوالاشو جواب نمیدادم. از نگاه‌های بابا هم حس خوبی نمیگرفتم و از اونجایی که بابا بیش از حد ساکت و منفعل شده بود خجالت زده بودم. انگار دیگه حوصله مبارزه با زندگی رو نداشت و خیلی وقت بود پرچم سفید و برای روزگار تکون داده بود. بالاخره شب خواستگاری رسید و مهمونا اومدن. همه در سکوت و بهت فرو رفته بودن. مامان به شدت رنگش سفید شده بود و فقط به بابا نگاه میکرد. جانن اخماش توی هم بود. انسی خانوم با اقتدار و احترام همه ی مسائل رو مطرح کرد. فرامرز با حالت تمسخرآمیزی سر تکون میداد و بابا سرش پایین بود. اما من فقط نگاهم به دست گل بزرگ با روزای قرمز و درشت که میدونستم اسفندیار با چه وسواس و عشقی برام سفارش داده بود و به خودش که توی کت و شلوار رسمی چقدر ساکت و محجوب شده بود و فقط گوش میداد و دلم برای مردونگیش هر لحظه با عشق بیشتری میتپید. بالاخره اون خواستگاری کذایی تموم شد و بعد از رفتن مهمونا مامان قیامت برپا کرد. منتظر همچین دقایقی و چنین جملات و تهدید و نفرینایی بودم. فرامرز فقط ادا در می آورد و قهقه میزد. مامان از حرصش دست گل به اون قشنگی رو داخل سطل زباله فرو کرد و با خشم جعبه انگشتر رو برداشت که از پنجره بندازه بیرون. که با جدیت سمتش رفتم و جعبه رو گرفتم. فحش و نفرین و تهدیداش حالا به گریه مبدل شده بود. یه گوشه نشسته بود و انگار بالای مزارم در حال خوندن مرثیه بود.
اینقدر خار و خفیف شدیم دختر. این غولو از کدوم گوری پیدا کردی؟ ای وای، ای وای، یه جای سالم تو صورتش نداشت. به خدا آدم خوف میکرد نگاش کنه. خاک تو سر من که دخترم اینقدر ذلیل شده. اونم از سر و وضع ننش. اینا دیگه کی بودن؟ یه مش غربتی پاپتی. خدایا، یعنی من باید به اون محل دختر بدم؟ دختر، اصلا روت میشه اینو جایی به عنوان شوهرت نشون بدی؟ کلافه بلند شدم که فرامرز با قهقه گفت تو مؤسسه یه بار این شرکو دیده بودم. وای کاپیتان بفهمه چقدر بخنده. میخواستم جوابشو بدم که صدای مظلوم بابا مانع شد وقتی پرسید من به حرفای اینا کاری ندارم بابا. تو به هم بگو واقعا میخوای با یه مرد متأهل ازدواج کنی؟ مامان جیغ کشید و به سینش کوبید و دوباره نفرین کرد. مصمم ایستادم و گفتم انسی خانم که رسم و رسوم و جریان ازدواجشون رو توضیح داد. اونا فقط توی شناسنامه زن و شوهرن. هیچ چیزی بینشون نیست. فرامرز با خنده آزاردهنده‌ای گفت زن اولش یه کوری گنده، زن دومش لعبت، سومی رو ببینم چه گلی میزنه تو دروازه. انگشت اشاره‌مو با خش سمتش گرفتم و گفتم تو یکی ساکت شو. بعد با احترام رو به پدرم گفتم بهتون حق میدم مخالف باشید بابا، اما من اونقدر تلاش میکنم و اصرار میکنم که راضی شید. من عاشق این آدمم، میخوام باهاش ازدواج کنم. اما هنوز حرفم تموم نشده بود که مامان جیغ کشید با یه غول بیشا خودم. مصمم نگاش کردم و گفتم آره، غول من شا خودم نداره مادر من، به جاش مرام و مردونگی داره. غول من شبیه ما نیست، شبیه پسر تو نیست، به خاطر همینم من میخوامش، واسه همینم عاشقشم. فرامرز که مشخص بود جوش آورده و قرار خودشو خالی کنه با خشم گفت جمع کن بابا خودتو، این آشغالم دیگه حق نداره پاشو اینجا بذاره. فریاد زدم آشغال، آشغال اونه که طمع کورش کرده و خودشو خانواده‌شو به لجن کشیده. باهاش ازدواج میکنم همین ماه، با کسی که همه بدهی‌های تو رو داده و قرار امیرعلی رو به عنوان پسر بپذیره. میخوام با این آدم ازدواج کنم. هر سه بوسده نگاه میکردن. اشکام چکید و گفتم آره، اسفندیار نذاش بری گوشه زندان. اسفندیار نجاتمون داد. منو هم قراره از دست شما نجات بده. اینا رو گفتم و دست امیرعلی رو گرفتم و رفتم تو اتاقم. صبح زود برای رفتن سر کار بیدار شدم. دیشب که اسفندیار زنگ زد اجازه ندادم از اوضاع خونه چیزی بفهمه، اما انگار دلش آروم نداشت که اصرار داشت صبح خودش دنبالم بیاد. با بغض به دست گلش که گوشه آشپزخونه توی سطح مچاله شده بود چش دوختم. هنوز از خونه خارج نشده بودم که صدای بیرمق مامان متوقفم کرد. صدام زد. مادر بود. این زن با همه اشتباهاتش مادرم بود. چشماش از شدت گریه متورم شده بود و صداش جون نداشت. ناله کنان گفت خودم به جای بدهیاش چک و سفته میدم. خودتو به خاطر فرامرز نفروش دخترم. خودتو حیف نکن. جلو رفتم. بغلش کردم و بوسیدمش و گفتم دوستای مهربونم، اگر تا اینجای داستان رو دوست داشتید ممنون میشم با لایک کردن و سابسکرایب کردن ما رو حمایت کنید و همینطور با زدن زنگوله کنار اون اولین نفری باشید که از داستانهای منتشر شده کانال با خبر میشید. و حالا ادامه داستان. قسم به همه مقدسات عالم که عاشقشم مامان. من خیلی قبل‌تر از این موضوع که بخواد بدهیای فرامرز رو بده عاشقش بودم. بذار حتی اگه اشتباهه محض دلم اشتباه کنم. طاقت گریه هاشو نداشتم و سریع از خونه بیرون زدم. بغضمو به زور کنترل کرده بودم. هرچی ابتدایی کوچه رو گشتم خبری از ماشین اسفندیار نبود. دوباره تماس گرفتم که سریع اما با صدای آرومی جواب داد. جونم ماهم. نیستی تو کوچه؟ زیر پاتو نگاه کنی میبینیمون. بغضمو خورد دادم و با لبخند گفتم شما تاج سری آقا، نمیگی کجایی؟ چند ثانیه بعد پشت سرم صدای پاشو حس کردم. برگشتم و با تعجب گفتم کجا بودی؟ قایم شده بودی؟ به سبک خودش از همون لبخندایی که چشماش باهاش میخندید زد و گفت ما رو میرسونه میدون آزادی بعد بری سر کار. متوجه حرفش نشدم، اما وقتی که یه سویچو توی هوا تکون داد و بعد به یه ماشین کوچیک شیک مشکی که پشت سرش بود اشاره کرد، یه مرتبه با دلخوری گفتم نه اسفندیار، نه. دستمو گرفت و سمت ماشین برد و گفت این آزاد گیر داده بود قرمز مرمز زنونه است، قرمز بگیرم واسط. اما ما خوشمون نمیاد شما تو چش باشی. ازماتیک سرخی هم واسه خاطر همین خوشمون نمیاد. بیا بشین پشت فرمونش.
به کلاس ما این ماشین قرتیا نمیاد. و من اون لحظه دوباره به خاطر حضور اسفندیار کنارم خدا رو شکر کردم. همه جوره حواسش بهم بود. همه جوره. اما غم چشمای پدرم توی این چند روز اونقدر عذاب‌آور و دردناک شده که بالاخره تاب نیاوردم. کنارش نشستم و با بغض پرسیدم: بابا جان، نگران منی؟ آره. انگار منتظر همین یه سال و همین یه بهونه بود که فرصت پیدا کنه عمیق نگام کنه. آهی کشید و اشکی از گوشه چشمش چکید و گفت: از کجا اون همه پول بدهی فرامرز رو جور کنم بدم به این بابا که تو مجبور نشیدم به این وسط بدی؟ دستای پیرو چروکیده و سردش رو گرفتم و کنار صورتم بردم. میخواستم مثل بچگیام وقتی صورتم رو نوازش میکرد و میپرسید: به بابا راست میگی؟ راستش رو بگم. پس با همه قلبم گفتم: نمیخوام تن بدم بابا جان. من همه قلب و احساسم رو به این آدم دادم. میدونم عاقلانه نیست. حقم میدم بهتون. هنوز واسه خودمم هیچ توجیه عقلانی نداره. بدهی فرامرز یکی از دلایل تصمیمم واسه ازدواج با اسفندیاره. اما نه اون دلیلی که شما فکرشو میکنید. نمیخوام به خاطر جبران اون بدهی باهاش ازدواج کنم. اسفندیار با این کارش باعث شد من به عشق شیمان بیارم. من اینقدر درگیر مرام و معرفت و مردونگی شدم که مطمئنم تا آخر عمر جز اون واژه مرد و دیگه نمیتونم توی هیچ مردی ببینم و هیچ کسی رو نمیتونم به عنوان همسر در کنارم بپذیرم. بابا، خواهش میکنم به هم اعتماد کنید. اجازه بدید و زمان بدید تا اسفندیار رو بیشتر بشناسید. بهتون قول میدم اون وقت شما هم با من هم نظر بشید. بعد از یه روز کاری طولانی وقتی نزدیک خونه رسیدم، با دیدن ماشین اسفندیار دقیقاً مقابل خونه شوکه شدم. امروز فقط ظهر حرف زده بودیم و به خاطر فشار کاریم یه تماس کوتاه بود. بعد از اونم نتونسته بودم باهاش تماس بگیرم. خیلی نگران شدم و اصلا نفهمیدم چطور خودم رو داخل رسوندم. به محض ورودم چشمم به جعبه شیرینی بزرگی روی میز افتاد، اما کسی تو خونه نبود. دستپاچه مامانو صدا زدم. بیحال از اتاق خواب بیرون اومد. سرشو با دستمال بسته بود و چشماش حسابی متورم بود. سری سلام دادم، اما واسه پرسیدن سوالم خجالت میکشیدم. خودش متوجه شد و با انگشت به سمت بالا اشاره کرد و گفت: بابا باد رو پشت بوم دارن حرف میزنن. با تعجب پرسیدم: چرا اونجا؟ شونه‌ای بالا انداخت و بیرمق دوباره به اتاق خوابش برگشت. پله ها رو چند تا یکی بالا رفتم و نفس زنان کنار در پشت بوم ایستادم. واسه باز کردن در مردد بودم. آروم و بی صدا کمی از در رو باز کردم. اسفندیار و پدرم کنار هم رو به پارک مقابل خونه ایستاده بودن و سیگار میکشیدن. پشتشون به من بود و منو نمیدیدن. صداشون رو نمیشنیدم. اما وقتی اسفندیار دستشو با مهربونی و یه طور دلگرمی بخش پشت پدرم گذاشت، پدرم سمتش برگشت و چند ثانیه عمیق اونو نگاه کرد. سری پشت در پنهون شدم تا منو نبینن. دلم قرص شده بود. انگار قرار بود کارمو مثل همیشه خودش واسم آسون کنه و این پا پیش گذاشتنش واسه ارتباط گرفتن بیشتر با خانواده‌ام واقعا تحسین برانگیز بود. همه چیز جز احوال مامان خوب پیش میرفت. هیچ رقمه نه نرم میشد نه کوتاه میومد. حرفش فقط یه جمله بود: با خودت اینقدر بد نباش مهریما. زیر بار شرکت و عروسی نرفت. تهدیدم کرد بعد از این ازدواج باید بپذیرم مادر و خانواده‌ای ندارم. پدرم هم قادر نبود کمی متقاعدش کنه. فرامرزم به طور عجیبی یه مرتبه تصمیم گرفت با اسفندیار رابطه صمیمانه‌ای برقرار کنه. البته این شاید واسه دیگران عجیب بود که چطور یهو فرامرز تغییر نظر داده، اما واسه منی که خوب میشناختمش اصلا عجیب نبود. بوی پول مشامش رو حسابی قلقلک داده بود. دلم میخواست یه طور غیر واضح از اسفندیار بخوام برای برادرم هیچ کاری نکنه، اما نمیتونستم بیشتر از این آبروشو ببرم. اصرار اسفندیار واسه گرفتن یه مراسم عروسی مجلل و عدم رضایت مامان منو بین اون دوتا سردرگم کرده بود. مامان راضی نبود فامیلا شنی دامادی رو ببینن و توی مراسم من شرکت کنن. وقتی مقابل اسفندیار ایستاد و با یه لحن تند و شرم‌آور گفت: ما جلوی فامیل آبرو داریم. بی سر و صدا برید سر زندگیتون. دختر منم که هیچی نداره، جهیزیه نداره. اینم تاوان انتخاب اشتباهشه. خورد شدن اسفندیار رو در مقابل چشمام دیدم. اون روز دلم می‌خواست زمین دهم باز کنه و منو ببله. اما این رفتار زشت مادرم رو با آدمی مثل اسفندیار نبینم. وقتی مامان این حرفا رو زد با احترام و سر به زیر گفت: شما فقط دعای خیرتو بدرقه راهمون کن حاج خانم. تصمیممو گرفتم. نه بدون جشن، نه جشن عروسی مجلل تو بهترین تالار شهر، بلکه فقط یه جشن کوچیک طبق آداب و رسوم خودشون. اونم واسه رضایت اسفندیار که هیچ رقمه از پوشیدن لباس عروس و داماد برای خودم و خودش پا پس نمی‌کشید.
البته بدون حضور خانواده و اقوام من. اون روز فرامرز در مقابل اسفندیار جوری منو بغل کرد و گفت: قصه نخوری آبجی کوچیکه. فکر نکن بی کس و کاری. خودم میام جشن جای همه. از تعجب شاخ در آوردم. بالاخره کارمون انجام شد و روز عروسی فرا رسید. یه لباس حریر سفید ساده بلند بر تنم بود و نگینای تاجم روی سرم برق میزد. اما وقتی که تو آینه خودم رو نگاه کردم، بغضم بیشتر از لباس و تاجم خودنمایی میکرد. آرایشگر دستش رو روی شونم گذاشت و گفت: دوستش نداری عروس خانوم؟ سریع و بازده گفتم: اسفندیار بهترین مرد دنیاست. چطور میتونم دوستش نداشته باشم؟ من باورش کردم. بهش ایمان آوردم. من اسیر خوبی و مرام و مردونگی شدم و دیگه هیچ کدوم از کم و کاستیا و تفاوت‌هاش واسم مهم نیست. آرایشگر بیچاره مات و مبهوت نگاه میکرد. اسفندیار امشب به خاطر من برخلاف میل باطنیش کراوات بسته بود و توی اون کت و شلوار مشکیش واقعا میدرخشید و من چقدر از اینکه امشب مال هم میشدیم خوشحال بودم. اما اینکه با فیلمبردار تون حرف میزد و یه مرتبه دستور میداد فیلمبرداری دیگه کافیه، یا اینکه هیچ چیز این عروسی شبیه عروسی هایی که تا حالا دیده بودم نبود، هیچ کدوم باعث نمیشد من لحظه‌ای به انتخابم شک کنم. توی ماشین تورمو برای بار دوم بالا زد و گفت: میگم ما خانومم، بچه‌ها خبر آوردن ما امشب از آسمون تهرون بارو بندیلشو برداشته و رفته. آخه شنیده تهرون امشب خودش یه قرص قمر داره. اما این بزکاره یکم خسیس مسیس بوده ها. با خنده گفتم: چرا؟ از این برقی برقیا که به عروس میپاشم بد نزده. دلم برای سادگیش و قدیمی بودن سلیقه‌اش صف رفت و با عشق گفتم: خودم اکلیل دوست ندارم. مهربون با عشق گفت: چیزی که عیال ما دوست نداشته باشه معلومه که چیز بیخودیه. چشمکی بهش زدم و گفتم: هنوز عیالت نیستم ها. بله سرعق تو که ندادم. یه مرتبه ترمز کرد و با اخم نگام کرد و دوباره تو رو بالا زد و محکم و پیاپی منو میبوسید و میگفت: بگو ببخشید. یالا دیگه بگو. هرچی تقلا کردم بیفایده بود. از خنده ریسه رفته بودم و توی همون حال میگفتم: دیوونه، قلقلکم میاد، داره همه آرایشم پاک میشه. اما اون بی توجه به حرف و تقلاهای من میگفت: بگو ببخشید وگرنه تا صبح باید این ریش و سیبیل زشت ما رو تحمل کنی. خجالت زده چشممو بستم و گفتم: خیلی بیادبی اسفندیار. کمی عقب رفت و سرشو پایین انداخت و گفت: نه ما خانومم، بعد ملتفت شدی. به خدا ما منظورمون از اوناش نبود. خندمو کنترل کردم و گفتم: در هر صورت حرفت زشت بود. اما یهو دوباره اومد سمتم و شروع کرد به بوسیدنم و گفت: تا صبح نگات میکنم. خوبه؟ اصلا ما زن گرفتیم دیگه از این کثافتکاری‌ها نکنیم. بازوشو با دستم نیشگون گرفتم و گفتم: چشمم روشن، داری اعتراف میکنی به کارهای قشنگ گذشته‌ات؟ دستمو گرفت و بوسید و با غم گفت: ما خانومم، تو نباشی من آدم بدی میشم. با اینکه اسفندیار اصرار داشت یه خونه مستقل و جدا توی منطقه خوب تهران برای زندگی مشترکمون تهیه کنه، اما من اصلا نمیتونستم بپذیرم که اونو از خونه و خانواده‌اش، علل خصوص یاسر که کوچیک بود و با اون وابستگی شدید داشت، جدا کنم. واقعیتم این بود که خودم این سبک زندگی و شوهر نصف و نیمه رو نمیخواستم. قطعا شرایط زندگی توی اون خونه در کنار افراد خانواده‌اش برام چالش سختی بود، اما من اسفندیار رو میخواستم و به قول خودش همه رقم طالبش بودم. من باید اسفندیار رو با همه ویژگی‌ها و خانواده و سبک متفاوتش میپذیرفتم و خودم رو واسه همه چیز آماده کرده بودم. فقط ناراحت امیرعلی بودم. این که ماما رضایت نداد با من زندگی کنه نگرانم میکرد. و از همه بدتر این بود که محسا گمون میکرد قطعا محتاج حضور بچه‌ش توی زندگیم هستم و اصرارم واسه همینه. قبول کرده بود که آخر هفته ها امیرعلی رو به خونش ببره و طفل معصوم چقدر بابت این موضوع خوشحال بود و لحظه شماری میکرد. عروسی رو هم به اصرار من مثل عروسی عزت و بقیه اعضای خانواده توی همون خونه برگزار کردیم. تعداد مهمونا و تاجای گلی که آورده بودم بیشمار بود. تو چشمای فرامرز برق عجیبی بود که منو میترسون. رفتار جاننه هم مثل دفعات پیش طوری بود که مهمونا رو آزرده میکرد. منیره هم به خاطر طلاقش به شدت افسرده و پرخاشگر شده بود و مارال تنها کسی بود توی اون خونه که انگار از این وسط خوشحال بود. انسی خانوم هم خیلی جدی و بی صدا فقط نشسته بود و من متوجه زمزمه های مردم در مورد واژه هوو می شدم و چقدر این واژه برام تحقیر کننده و دردناک بود. اما خب من خودم این موضوع رو پذیرفته بودم. من که از اصل داستان و ماجرای ازدواج سوری اون دوتا خبر داشتم، پس دیگه نباید ناراحت می شدم. زمان عقد که فرا رسید و قرار شد مردا همراه داماد داخل اتاق بیان، بی اختیار نگاهم سمت در چرخید
و وقتی پدرم اولین نفر وارد اتاق شد، بی صدا بغضم رو رها کردم. حضورش برام بزرگترین دلگرمی شد. اسفندیارم متوجه حالم شد. کنارم نشست و دستمو فشرد و گفت: خانومم، رومسیاست که هرچی زور زدم والدت راضی نشد. عاقد خطبه رو خوند. نه گل میخواستم نه گلاب. باغ پر از گل خوشبختیم کنارم نشسته بود و دلم قرص بود به همین بودنش. بار سوم که خطبه خونده شد از گرفتم و بله گفتم. مثل فیلم‌ها و رمان‌ها و تخیلاتم تورمو بالا نزد. پیشونیمو نبوسید. فقط دستمو گرفت و توی گوشم نجوا کرد: نوکرتم به مولا. تا آخر عمر نوکریت افتخارمه. بابا بغلم کرد و هدیه‌مو بهم داد. پیشونیمو بوسید. برام آرزوی خوشبختی کرد. فرامرزم رسم و رسوم رو به جای آورد. خانمای مجلس اصرار داشتن که من برقصم و داماد شاباش بارونم کنه. لبگاز گرفتم و معذب گفتم: دوست ندارم، خجالت میکشم. و همین کافی بود تا بغلم کنه و منو محکم کنار خودش نگه داره و اسکناسای درشت رو روی سرم بریزه و بگه: بمود قسم اگه میلت به کاری نباشه عمرن اگه ازت بخوام و مجبورت کنم. هر جملهش دیوار اعتمادم رو محکمتر و خوشبناتر بالا میبرد. وقتی اتاقی که برام در بهترین جای خونه آماده کرده بود رو دیدم، بی اختیار بغلش کردم و سینه‌ش رو مدام میبوسیدم و با بغض میگفتم: اینا همش سلیقه خودت اسفندیار. خیلی خوشگله، خیلی. سرش رو پایین انداخت و در حالی که دستی توی موهاش فرو میبرد گفت: همش که نه. قسمت طلاییشو ما نظر دادیم. بقیه‌اش رو هم سپردیم به پروفسور آزادمون و مارالمون. و من دلم واسه همه طلایی اتاق خوابمون رفت. حتی همون مجسمه طاووس بزرگ طلایی نگین رنگی که با ذوق میگفت سلیقه خودشه. این که توی اتاق خوابمون سرویس بهداشتی مجزا علیرغم قدیمی بودن معماری این خونه ساخته خوشحالم میکنه که طبق تعریفای مارال مجبور نیستم واسه هر حمام به زیر زمین بزرگ و تاریک خونه برم و منتظر بمونم آب گرم کن درست کار کنه. لباسا به حریر قرمزم رو پوشیدم و اونم بعد از اینکه دوش گرفت آروم و با خجالت روی تخت کنارم نشست. تا به حال هیچ وقت منو به جز مامانتو با چیز دیگه ای ندیده بود. اونم با یه پیراهن دومنده کوتاه. خودم هم معذب بودم. واسه همین زیر پتو خزیدم و گفتم: پتوش نرمه. وسط تابستونم مزه میده بری زیرش. یه طور مظلومانه اما تو هم با شیطنت نگام کرد. بالششو برداشت و گفت: مزاحمیم زمین بخوابیم. خندم گرفت و گفتم: از کی تا حالا زن و شوهرها جدا میخوابن؟ دستی روی ریشاش کشید و با یه لحن بانمکی گفت: استغفرالله. دستشو گرفتم و گفتم: چه بچه خوبی شدی. چشمکی زد و توی حرکت خودشو زیر پتو جا داد و گفت: ما به گوره 70 جدمون بخندیم امشب بچه خوبی باشیم. از تماس بدنش با بدنم با اون شدت از حرارت اصلا احساس ترس نداشتم، بلکه یه مرتبه با همه وجودم معنای داشتن پشتگرمی رو فهمیدم. این مرد برعکس ظاهرش، صداش و شغلش و رفقاش، احساسش اونقدر لطیف و آروم بود که یقین داشتم امشب هر زنی جز منم کنارش بود چاره‌ای جز عاشق شدن نداشت. به اینجای دفتر مهریماه مرتضوی که رسیدم، غیرتم اجازه نداد چند صفحه آتی دفتر خاطرات شخصیش رو بخونم. دفتر رو بستم. نمیدونم چرا بیشتر از همیشه دلتنگ هستم. امروز که گچه پاشو باز کرد دوست داشتم بیشتر پیششمونم تا مواظبش باشم. اما وضعیت این روزام شبیه دختر پسرای جوان تازه به بلوغ رسیده بود که قراره پنهونی میذاشتیم. دوست نداشت مادرش متوجه نزدیکی دوباره ما بشه. خجالت میکشید یا میترسید. در هر صورت حق داشت. دفعه قبل رو سفیدش نکرده بودم. گوشیمو برداشتم و شروع کردم به پیامک فرستادن. عسل بانو، فردا ببینمت. در چشم بر هم زدنی جواب داد: پارک جمشیدیه. صفحه گوشیمو بوسیدم. بغض کردم. یادم اومد با چه شوری برای اردکای حوض بزرگ پارک نون میریخت و من هر بار چقدر غر میزدم و اعتراض میکردم. افکارمو کنار زدم و در جوابش نوشتم: محمد دیگه به اردکا حسودی نمیکنه. قول میده عسل خانم. و در جواب فقط چند تا قلب قرمز برام فرستاد. این خونه از چیزی که فکر میکردم هم عجیب تر بود. دوباره صفحه گوشیمو بوسیدم و اون رو روی قلبم گذاشتم. بعدش دوباره رفتم سراغ دفتر مهریماه و بعد از ورق زدن اون چند صفحه رسیدم به اینجا. این خونه از چیزی که فکر میکردم هم عجیب تره. اهل این خونه هر کدوم یک کتاب قطور با زبون میخیان که برای فهمشون به مفسر و مترجم و تاریخدان احتیاجه. دلخوشیم توی این خونه بعد از اسفندیار فقط دیدارای کوتاه هم با آزاده. درگیر کار و پروژه تحقیقاتیشه و کمتر خونه میاد. منم دقیقاً از 2 روز بعد از عروسی یه مرتبه توسط رئیس شرکت احضار شدم و برنامه کاریم بدون مرخصی چند برابر شد. تا دیر وقت شرکت میمونم.
متوجه عدم رضایت اسفندیار و نگرانیاش هستم، اما اعتراضی نمیکنه. چند باری بعد از شرکتم وقتی دنبالم اومد به خواست اون به خونه پدریم رفتیم. هر بار با دست پر رفتیم و با چشم و دل پر برگشتیم. رفتار مامان بی نهایت سرد و بیرحمانه بود. حتی منو از دیدن امیرعلی که بی نهایت شیفته دیدارش بودم منع میکرد. امشبم تمام ساعتایی که اونجا بودیم از اتاق بیرون نیومد. بابا مدام سعی میکرد آبروداری کنه و ازمون پذیرایی کنه. بغضم هر لحظه بیشتر میشد. وقتی بابا توی آشپزخونه بود در گوش اسفندیار گفتم بریم خونه. خونه؟ اینجا زمانی خونم بود. خانواده من توی این خونه ساکنن. اما چرا اینقدر در و دیوار این خونه به من غریبه وار دهنکجی میکنن؟ صدای امیرعلی رو از اتاق شنیدم که در حال گریه کردن بود و میدونستم مامان برای مهار کردنش هر کاری میکنه تا بیرون نیاد و من اونو ببینم. تاب نیوردم و کیفمو برداشتم و بلند شدم. اسفندیارم سری بلند شد و با احترام رو به پدرم گفت با اجازهتون حاج آقا. اول فکر کردم برای رفتن اجازه میگیره، اما وقتی سمت اتاق خواب رفت من و بابا با تعجب به هم نگاه کردیم.